گوشیش دیده نمیشه سپرش. ول کن سپر لعنت. شما سپر بیخیال شوی نگاه میکنید. اما این یک مسئله یه مقدار سرصدا و همه تو سالن هست. عامل اصلیش اول از همه بچه‌ها هستن و این طبیعیه. شماها اگر جایی رفتید در یک مهمانی، در یک همایش، بچه بود و دیدید بچه سرصدا نمیکنه، باید در سلامت اون بچه شک کنی. بچه باید شلوغی کنه. بزرگی میگه مردان و زنان موفق و بزرگ امروز کودکان جسور دیروزن. اما دومین عامل سرصدا در همین سالن خانم ها هستن. به خاطر اینکه تحقیقات دانشمندان نشون داده خانم ها 2 برابر آقایون حرف میزنن. برای اینکه خانم ها هر حرفی رو باید 2 بار بزنن تا آقایون متوجه بشن. چقدر خانم ها خوشحال شدن. جالبه، من یک مطلبی رو گفتم به نفع خانم ها خوشحال شدن، شروع کردن دست زدن. نگاه کردم لابلای جمعیت، دیدم عده‌ای از آقایونم دارن دست میزنن و این نشانه این که امشب درصد زنجلیلی در این سالن از حد مجاز بیشتره. من تبریک میگم به آقایون. واقعا ما مردها موجودات بیچاره‌ای هستیم. آدم وقتی پسر دنیا میاد همون که بچه است ننه ذلیله. نوجوان میشه رفیق ذلیله، زن میگیره زن ذلیله، پیر میشه بچه ذلیله. بیچاره این مرد وقتی هم میمیره میگن ذلیل مرده. از بس بدبخت بیچاری. الله دست بس موقع سینیرانه سینیر از من لغوی لباس خان لباس بوی الله موقع دست کمر دست دست بماد بیس که بنماد حالا موقع دست وقت خون است موقع دست مینقاله خودم هم نمیفهمم چی دارم میگم. نه از اونجایی که من میدونستم همه شما به زبان فرانسوی مسلط هستین، گفتم یه مقدار فرانسوی براتون بخونم. دوستان، من خلاصه‌وار سبک‌های موسیقی رو خدمتتون معرفی میکنم و شما به من بگید که چه بخونم براتون. سبک‌های موسیقی شامل سنتی، کلاسیک، پاپ، جاز، راک، رپ. چی بخونم براتون؟ ماشاءالله همه رپی هن. به قیافه‌هاتون نمیخوره. خیلی با شخصیت‌تر به نظر میرسین. اجازه بدین انتخاب. نه ببین عزیزان، اینجور درست نیست. شما خوشتون اومده رپ آهنگای اینجوری، شما خوشتون میاد دست میزنین، بعدا شما میرین خونه هاتون منو میبرن. این مدلی که نمیشه. یه جور باشه که همه چی در تعادل باشه. من یه خط سنتی میخونم. خدا میدونه اگر در این مرحله از شما من نمره قبولی بگیرم، بعد از اون دیگه این سالن انفجر ینفجر و انفجار. به جون خودم دقت کنید. یه خط سنتی. من ترکش عشق و زاهد و ساغر نمی کنم. شهرام ناظری؟ بله، شوخی نیست. صدا عجیب و غریب. فقط 70 میلیون تومان هزینه اجراش. من رایگان صدا رو تقدیم میگم. هوا من ترک عشق و زاهد و ساغر نمی کنم. 100 بار توبه کردم و دیگر نمی کنم. همین ابتدای کار میخوام یک توصیه دوستانه به آقایون داشته باشم. 2 تا توصیه است. اولی از خودم، دومی رو من از شکسپیر تقدیمتون میکنم. آقایون حواستون رو خوب جمع کنید. خانم ها فقط در 2 صورت گریه میکنن. یکی زمانی که فریب خوردن و دیگری زمانی که میخوان فریب بدن. این از خودم. اما شکسپیر چی میگه؟ شکسپیر میگه که هر وقت که خانم شما گریه میکنه